قدیمی ترین شهرهای جهان: نیویورک 322 سال، کوالالامپور 337 سال، ریاض 850 سال، اشقابات 858 سال، استانبول 1300 سال، پکن 2070 سال، آتن 2333 سال، تبریز 3500 سال، شیراز 3900 سال قبل از میلاد. و در رتبه نخست هویت من و شما نامی است به افتخار زمان، جهان و مکان. و رتبه نخست کرمان 4133 سال قبل از میلاد، با مدارکی که در موزه های دنیا از خودش به یادگار گذاشته. یکی از شهرهای با فرهنگ و تمدن غنی. بدین ترتیب تمام آثار بر جای مانده در منطقه بم حکایت از آن دارد که مردمانی از حدود 6 تا 7 هزار سال پیش در این نواحی حضور داشتند و در دوره‌ای از تاریخ در مکانی که امروزه ارگ نامیده می شود به گرد هم آمدند و آرام آرام این ناحیه را به شهری بدل کردند که بعدها به دروازه شرق ایران معروف کرد.